قبل از این که گناه کنی یاد کن پروردگارت را که پنهان و آشکارا را می داند. یاد کن ملائکه های را که همه اقوال و اعمالت را می نویسند. یاد کن لحظه مرگ و سکرات آن را که محتاج یک نیکی خواهی شد. یاد کن عذاب قبر و تاریکی آن را که فقط اعمال نیک آن را روشن خواهد کرد. یاد کن روز محشر را که همه مردم عریان و برهنه از قبر می خیزند. یاد کن روز را که پرونده ها را بررسی کنند و به دست راست یا چپ انسان ها بدهند. یاد کن روز را که آفتاب سوزان قیامت بالای سرت قرار گیرد. یاد کن لحظه را که اعضای بدنت بر علیه تو گواهی دهند. یاد کن روز را که مجرمین فریاد میزنند وای بر ما، این اعمالمان است، همه ای گناهان کوچک و بزرگ را درج کرده است. یاد کن روز را که بزودی تو باید از پل صراط عبور کنی. یاد کن روز را که پروردگارت بدون ترجمان و رو برو از تو سوال خواهد کرد.